امید جانم ز سفر باز آمد، شکر دهانم ز سفر باز آمد. عزیز آن که بی خبر به ناگهان رود سفر، چون ندارد دیگر دلبندی به لبش ننشیند لبخندی. چو غنچه سپیده دم شکفته شد لبم زدم، که شنیدم یارم باز آمد، ز سفر غم خوارم باز آمد. همچنان که عاقبت پس از همه شب بدمد سحر ناگهان، نگار من چون نامه نو آمد از سفر. همچنان که عاقبت پس از همه شب بدمد سحر ناگهان، نگار من چون نامه نو آمد از سفر. من هم پس از آن دوری بعد از غم مهجوری، یک شاخه گل بردم به برش، یک شاخه گل بردم به برش. دیدم که نگار من سرخوش ز کنار من بگذشت و ببر یار دگرش، بگذشت و ببر یار دگرش. آه از آن گلی که دست من بود، خموش و یک جهان سخن بود، خموش و یک جهان سخن بود. گل که شوره شد به بی وفایی، ز دیدن چنین جدایی، ز غصه پار پیرهن شد. ممنونم آقا، بسیار عالی، خیلی ممنون و متشکرم جناب آقای حقیقی عزیز. خب دوستانمون رو معرفی می‌کنی نوازنده‌های محترم؟ به نام خدا عرض سلام ادب احترام دارم خدمت همه حضار بینندگان عزیز و شما دوستان. خواهش میکنم، متشکر. خب دوستان رو به ترتیب بگید که باشون آشنا بشیم. نوازنده سنتور دوست بسیار عزیزم آقای مهدی منافی، نوازنده ویولون آقای پیمان منافی. خوش اومدید آقا پیمان، قربان شما. خواهش میکنم. نوازنده تنبک هم آقای محمد منافی هستن، ایشون کلا خانوادگی این دوستان بنده هنرمند هستن. خواهش میکنم. من اتفاقا میخواستم میکروفون از شما بگیرم، با دوستان یه گپی بزنم ببینم چطور میشه که توی خانواده 3 تا از اخوان هر 3 نفر اهل موسیقی باشن. کی به نمایندگی از 2 نفر دیگه صحبت میکنه؟ 5 دقیقه از ایشون بزرگتره. دوقلو هستید شما. خب شما چی؟ من تحتواری هستم. شما کوچیکه. همیشه سهم اونی که آخره بیشتر هم هست. خواهش میکنم. عرض سلام و ادب دارم خدمت شما حضار محترم بینندگان عزیز. عرضم به خدمتتون که خب موسیقی معمولا باید در خون و جوش آدمیزاد باشه
و از اول در خونه ما بود. از بچگی همیشه عاشق موسیقی بودیم و اینکه خب هر کی به نوبه خودش بسته به استعدادی که داشت دنبال هنر خودش رفت. بسیار خوب. ولی به هر حال فکر میکنم که خانواده با نشاطی دارید. خیلی بهتون تبریک میگم به خاطر اینکه ببین موضوع دوره همی خیلی خوبی دارید. این خیلی مهمه. رفقا خیلی ممنون، متشکر. دوستانی هم که با صبوری فراوان تا الان با ما همراه بودن، از همتون ممنونی. امیدوارم که اون جوان هم بالاخره دست کم وقتش خوش شده باشه. اگر کار پیدا نکرد لااقل یه حال خوشی پیدا کرده باشه دیگه. انقدر که میتونستیم براش کاری انجام بدیم، انقدر میتونستیم براش کاری انجام بدیم که انجام دادیم. خداحافظ. بریم رفقا پس با هم. بفرمایید.